شهرستان مهاباد واقع در جنوب استان آذربایجان غربی، با وجود سد بسیار زیبا که این سد جلوه خاصی داده به از داخل شهر عبور کرده و سرانجام در باغات مهاباد ایجاد آب میکنه و ایجاد رونق و اقتصادی انشاءالله در آتی خواهد بود، و با برنامه ششم که دولت تدوین کرده برای ایجاد مکانیزه باغات و جلوگیری از هدر رفتن آبها، این زیبایی، این اقلیم بسیار مناسب باعث شده که توریسم این منطقه مخصوصا شهرستان مهاباد خیلی ایجاد انگیزه بکنه و مردم از این باغات و از این طبیعت زیبا و آب و چشمنداز سد لذت فراوان ببرن. شهرستان مهاباد با تولید سالیان حدودا 140 هزار تن محصولات باغی در سطح 10 هزار هکتار از باغات در واقع نقش اساسی را در استان در تولید محصولات باقی ایفا میکنه. این جانب محمد فاروق گرمیانی، زاده مهاباد، بعد از فارغ شدن از تحصیلات با بستر مناسب در شهرستان مهاباد، وجود آب فراوان، باغات مرغوب و جلگاه حاصلخیز و کشاورزی مناسب و درخواست مسئولیان و نیاز منطقه برای تکنولوژی مناسب و گاودارهایی که سنتی بودن به بستر مناسب برای روز دنیا و استفاده روز شهرستان و ایران، نیاز بر این بود که این صنایع تبدیلی ایجاد شود. با توجه به اینکه استان آذربایجان غربی قطب کشاورزی و دامداری کشور به حساب میاد، وجود صنایع تبدیلی برای محصولات کشاورزی و دامداری ضرورت داره. این واحد یکی از اولین واحدهای صنعتی تو حتی جنوب استان بود. از سال 68 گواه بسیار خوبی از خود کانادا و اینا وارد کرده بودیم که ظرفیتشون، ظرفیت تولیدشون بسیار خوب بود و خیلی مغروم به صرفه بودن. بعد از مدتی ما دوباره چند رأس دیگه وارد کردیم و به هر صورت ما گاوداری رو که شروع به کار کردیم، بعد از مدتی حتی یک واحد تو منطقه ما یک کارخونه شیر هم نبود که ما بتونیم شیر رو مستقیما تحویل بدیم. قبلا که صنایع تبدیلی و به خصوص در شهرستان مهاباد وجود نداشت، کشاورزا مخصوصا باغدارا با مشکلات زیادی روبرو بودن. زیر درختی چه میمونه اون میوه های سالم هم آفت میگیرن. باید هزینه ایم بکنیم که این میوه ها رو، این میوه های البته خراب رو ورداریم، ببریم، هزینه کنیم، بیرون از باغ دفن کنیم. و بعدش هم باید یه دونه مثلا دامدار یا چیزی پیدا میکردیم، اینا رو فقط میخواستیم وسط باغ جمع‌آوری بشه و پاکسازی بشه. بخش مختلفی که میتونن در کنار بخش کشاورزی حضور بسیار ارزنده‌ای در این قضیه داشته باشن، برای اینکه بتونن ارزش افزوده بیشتری رو برای بخش کشاورزی و در سطح کلانتر توسعه بخش کشاورزی به همراه داشته باشن، توسعه صنایع تبدیلی و تکمیلی هست. صنایع تبدیلی و تکمیلی ارتباط مستقیم بخش صنعت با کشاورزی هست. بعد از اینکه ساخت ساز که تمام شد، خب ما اقدام کردیم به واردات ماشین‌های خیلی مدرن که در سطح دنیا بتونیم ما صادرات داشته باشیم. افتخارم اینه که اولین صنعت تولید استریلیزر رو وارد ایران کردیم در صنایع تبدیلی آب میوه، گوجه فرنگی و شیرهای رنگی. انگیزه در منطقه ایجاد شد و باعث شد جوانا انگیزه و رونق اشتغال امیدوار باشند. من وفا رسولی، اهل و ساکن روستای قمقله، دارای دو فرزند و با همسرم و مادر عزیزم در زیر سقف با هم زندگی میکنیم. به همین کارخونه مراجعه کردم و اونام بعد از تکمیل مراحل اولیه منو استخدام کردم. در طول 6 سالی که اینجا به نصب و راه اندازی رسید، یه چیزی نزدیک به 7-8000 نفر در این قسمت فعالیت کردن و یک کارخانه انحصاری در ایران ساخته شد و با مدیران ارشد این کارخونه رو در سطح ملی میدونستن که رئیس جمهور بیاد. خب بنا به دلایلی که گرفتار بودن، معاون اون وقت و
نهایتاً وزیر مربوطه اومد با وفتا اینجا رسماً ما وارد چرخه مملکت به صادرات شدیم و خدا رو شکر که جزء واحدای برتر ایران هم انتخاب شدیم و در طول باور نکرده به مدت یک سال ما به تمام استانداردهای ملی و جهانی دست پیدا کردیم و باعث افتخار بنده است که این واحد بیشترین استاندارد ملی رو در استان کسب کرده. ضمن این که به 6 نفر شغل ایجاد کردیم و اشتغال زایی کردیم، روزانه 1.8 تن لیتر شیر تولید میکنیم و به کارخانجات لبنی صنایع تبدیلی که در منطقه وجود داره تحویل میدیم. منم از طریق چند نفر که اونجا کار میکردم رفتم درخواست دادم، اونا هم به من زنگ زدن، رفتم درخواست و پر کردم فرم استخدامو. بعد چند روز زنگ زدن اونجا استخدام شدم، کم کم شروع کردم به کار. کار خوب، خیلی خوب بود اونجا، خیلی خوب بود. پرسنل کامل حدود 120 نفر با بهترین تخصص اشتغال و مشغول به کار شدن. کار ما به جایی که علاوه بر صادرات به کشورهای نظیر آمریکا، کانادا، آلمان، ژاپن، کشورهای خلیج فارس، برندهای معروف کشور هم برای بسته‌بندی به ما مراجعه کردن، با اونا هم همکاری کردیم. با تأسیس اونا ما یه قوت قلبی گرفتیم که میتونیم تو منطقه خودمون شیر مستقیما، حالا با واسطه هم اگه باشه واسطه کمتری، تحویل بدیم. وضع ما خیلی بهتر شد. از جمله سیب و از 1000 تومان تا 1500 تومان از ما میخرن. این سیبای زیر درختی ما رو از 200 تومان تا 300 تومان از ما میخرن. این هلوی زیر درختی ما رو تا 800 تومن هم از ما میخرن. اولین باری که من حقوق گرفتم یادم خیلی روز خوبی بود، چون زحمات خودم رو که یه ماه بود اونجا کار کرده بودم به هم دادن و ازش استفاده کردم و فهمیدم که دارم وارد یه موقعیت اجتماعی بهتر میشم، چون فامیل ها و بستگان و آشنایان از یه دید دیگری به من نگاه میکردن. صنایع تبدیلی کارخانهشون نزدیک تولید کننده ها باشه، هزینه تولید کم میشه، واسطه کم میشه، ما هم مستقیما میتونیم تولیدات خودمونو ببریم به کارخانه‌ها تحویل بدیم، در نتیجه هزینه کمتر، سود بهتر و کمک اقتصادی برای کل منطقه میشه. 5 نفر کارمند ثابت داشتیم، 3 تا کارگر بودن، یه دونه دکتر دامپزشک بود، راننده بود. اول که خودم حتی سرپرستش بودم، خودم هم مدیریتش رو میکردم، خودم حقوق میگرفتم برای این کار. در هر صورت غیر مستقیم هم خیلی از افراد دیگه بودن که تو این کار سهم داشتن. کار کم شد، از 3 شیفتی به 2 شیفتی اومد. بعد این مدت اون 2 شیفتی هم کار نبود، شد 1 شیفته. یه روز جلسه داشتن، خواستن یه تعدادی از پرسنل رو بیرون کنن. ما هم پرسیدیم چرا، آخه مشکل چیه؟ گفتن الان فروش کمه، سفارش کمه، مثل قبل سفارش نداریم. متاسفانه دوران شکوفایی با ایجاد سونامی اقتصاد جهانی با واردات بی رویه از چین و کشورهای دیگه، تحریم ناجوانمردانه و گرون نمودن حاملای انرژی، مقدار صادرات کمتر شد. یارانه‌ای که ما مستقیما داریم به مردم عزیز پرداخت میکنیم، باید بخش عمدهش رو هم میدادیم به تولید کنندگان که متاسفانه این به تولید کنندگان نرسید. از اون طرف هم قیمت ها بالا رفت و هم قیمت های انرژی بالا رفته، کارخونه ها یا واحد های تولیدی توان بازپرداختش رو نداشته. مدیر ما اگر بخواد تمام هموغم خودش رو تولید متمرکز بکنه، جستجوی بازار مناسبی رو نداشته باشه که بخواد تولیدات خودشون رو در اونجا به فروش برسونن، در ساختار شرکت، در بازاریابی شرکت دچار مشکلات زیادی خواهیم شد. به نظر من یکی دیگه از دلایل رکود صنایع تبدیلی میتونه عدم صداقت بعضی از کارخانه داره باشه. ما در سال 92 یارانه شیری که از طریق صنعت و معدن قرار بود کارخانه داره به ما به تحویل بدن، هنوز ما نتونستیم یارانه شیر 92 رو تحویل بگیریم. نداشتن مدیریت صحیح و سوء مدیریت در شرکت ها آسیب بسیار قابل توجهی هست که میتونه در بلند مدت و حتی در کوتاه مدت
شرکت رو تهدید بکنه. در صورت رکود صنایع تبدیلی در واقع بخشی از این ضایعات فراوری نمیشه و اون انگیزه لازم چه برای تولید کننده و چه برای کسی که فراوری کننده هست نخواهد داشت. ضمن اینکه اشتغالی که در سطح این صنایع تبدیلی و تکمیلی وجود دارد و از کارگر ساده، مباشران خرید، مهندسان، تاجران و بازرگانان و حتی کسانی که در حمل و نقل دخیل هستند حذف خواهد شد و این در واقع منجر به کاهش توسعه اجتماعی و اقتصادی روستا خواهد شد و از طرفی منجر به مهاجرت بیرویه روستاها به سطح شهرها خواهد شد. در از این سن سال سه ساله متاسفانه ظرفیت گاهداریمونو از 100 راست به 30 راست به 20 راست، یعنی تقریبا با یک سوم ظرفیت کار میکنیم. طبعا ما مجبور شدیم، خود من که اینجا مدیر بودم الان مدیر نیستم، یعنی جبران پولی که به اصطلاح باید هزینه ها را در بیاره، هزینه های ثابت و متغیر متاسفانه نتونستیم پرداخت کنیم و الان ما با یک کارگر مشغول به کاریم. حس نبودن صنایع تبدیلی در منطقه ما، این هلوی زیردرختی که 800 تومن کیلو از ما می‌خریدن، باید یه هزینه هم بدیم که اینا رو بریزیم دور به یه جای دفن کنیم. یعنی در واقع میگیم بودن صنایع تبدیلی در منطقه ما یعنی بودن ما، نبودن صنایع تبدیلی در منطقه ما یعنی ضرر ما، ناامیدی ما، بی انگیزه بودن ما نسبت به باغمون، نسبت به میوه‌هامون، نسبت به کارمون و شغلمون. از نظر موقعیت اجتماعی گفتم میتونم برم خواستگار یه خانواده درخواستی واسه بکنم، همین کارم کردم، ولی متاسفانه چون شرکت شلید فوری همه کارا پشت سر هم تحریم مشکلات باعث شد شرکت شلید تعطیل بشه، منم نتونستم ازدواج کنم. یعنی جواب رد بهم دادن، گفتن بیکاری. با برنامه ریزی که دولت محترم و از بین بردن تحریم ها و شرایط صادرات نوین که انشالله در راه خواهد بود و با دستور صریح رهبر برای امسال سال اقدام عمل، یه انگیزه در صاحبان صنایع به وجود اومده که انشالله این محقق بشه و این واحدایی که در حالت بسیار برزخی به این شکل در اومدن و فعالیت بشه و امیدی برای جوانای منطقه کمتر توسعه یافته و محروم ایجاد بشه. به امید اون روز.